توی فیلم گلادیاتور میگفت زمانی مردی را دیدم که گفت مرگ به شما لبخند میزنند و فقط مردان واقعی میتوانند با لبخند پاسخ آن را بدن. فرانچسکو توتی از آخرین نسل ستاره‌های تک باشگاهی جهان بود که به تمام پیشنهادهای دیگه لبخند زد و تا آخرین روز بازیش در باشگاه محبوبش که از بچگی در اونجا حضور داشت یعنی روم موند. در 27 سپتامبر 1976 در روم ایتالیا پسر جوانی به دنیا اومد که آینده روم و آینده ایتالیا رو رقم میزد. کسی که از 4 سالگی با بچه‌های بزرگتر از خودش بازی میکرد و با اون جادوی خاصش تو فوتبال همه رو مجذوب خودش کرده بود. کسی که بلد بود فوتبالو و انگار اون با فوتبال زاده شده بود. در سال 1989 اون به تیم جوانان روم راه پیدا کرد. جایی که قرار بود برای سالهای سال در اونجا ارزش‌های خودش رو نشون بده. کسی که فوتبال بلد بود، مثل یک نوازنده‌ای که به خوبی بلد با سازش کار کنه، اونم به خوبی بلد بود با توپ کار کنه. بازیکنی که با توپ زاده شده بود و توپ رو در آغوش می‌کشید. اون بلد بود هنرنمایی کنه. بلد بود از میون مدافع رد بشه و بلد بود با پاس پشت دفاع خیلی‌ها رو جا بذاره. خیلی از وقتا کسی نمیدونست اون قراره از کجا سر در بیاره و کجا بره، چون مثل یک روح ظاهر میشد و یک مثل پروانه روی یک گل می نشست. در سال 1992 زیر نظر کاپلو اولین بازیشو برای بزرگسالان باشگاه بزرگ شهر روم یعنی آیس روم انجام داد. کاپلو کاملا مجذوب فوتبال خوب این بازیکن شده بود. اون میدونست یکی از آینده های فوتبال ایتالیا رو پیدا کرده. کسی که با توپ میرقصید، کسی که با توپ میجنگید و کسی که تو زمین بود همزمان شمشیر به دست میگرفت. و اون گلادیاتور جدید روم بود. آخرین گلادیاتور زاده شده بود و همه توی روم به بازی زیبای او کاملا مشرف شده بود. همه هر روز و هر شب راجع به اون صحبت میکردن و توی روم همه داشتن به اون نگاه میکردن. در یک سمت هوادارهای آبی پوش لاتزیویی ها مجذوب بازی اون و متنفر از او، در یک سمت هوادارهای قرمز پوش آیس روم هر روز طرفداری از او و حمایت از او رو مشق روزانه خودشون میکردن. کسانی که میدونستن دارن یکی از زیباترین اتفاقات زندگیشون رو تصور میکنن. کسانی که میدیدن یکی از هنرنمایی‌های او تو هر بازی چگونه جواب میده و کسانی که میدونستن فوتبال اون یک فوتبال ایتالیایی از همه بهتر چیپ میزد. بلد بود پاس پشت پا بده، بلد بود دفاع رو رد کنه و بلد بود برای قهرمانی رومو به جلو ببره. تیمی که سالهای سال زیر سایه اینتر و میلان و یوونتوس قرار داشت تو ایتالیا، اما با فرانچسکو توتی آینده‌ای بهتر برای اونا تصور میشد. اونا میدونستن که حالا یک سوپر استار دارن که میتونن هنرنمایی اونو به جهان نشون بدن. دقیقاً موقعی که فرانچسکو توتی تو اوج خودش قرار داشت به تیم ملی ایتالیا دعوت شد و توی تیم ملی هم یکی از بازیکنان تاثیرگذار بود. کسی که توی یکی از پرستاره ترین تیم‌های ایتالیا ترکیب فیکس قرار می‌گرفت و توی ترکیب فیکس از بسیاری از ستاره‌ها بهتر بود. فوتبالیستی که خودش ستاره‌ای برای خودش بود و ستاره‌ای برای روم و ستاره‌ای برای ایتالیا. در فصل 2000-2001 تاج سری آ رو بر سر گذاشت. 3 بار جام حذفی رو برد و 1 بار سوپر جام ایتالیا رو در طول مدتی که در آیس روم بازی کرد به دست آورد. توی ملی سال 2000 نایب قهرمان یورو شد و 2006 جام طلایی جهانی، جام جهانی فوتبال رو به خونه آورد و تونست یکی از افتخارات مهم جهان فوتبال رو کسب کنه. تو 619 بازی که برای روم انجام داد 250 گل زد و در تیم ملی تو 58 بازی ملی 9 گل زد تا نشون بده نه تنها بازیکن گلزنیه بلکه بازیکنی تاثیرگذاره، فوتبالیستی که نوازنده برتری هم. تو خیلی از بازی‌های روم گلایی میزد که همه مبهوت فقط نظاره‌گر بودن که او چگونه این کارو کرده. گل‌های اون هنوز که هنوزه سرتیتر بسیاری از رسانه‌های ورزشیه. هنوز که هنوزه خیلی‌ها بهش نگاه میکنن
با اقتدار میگن اون گلادیاتور روم بود، کسی که پادشاه روم شد و کسی که باعث شد روم بعد سالها قهرمانی توی سری آ ایتالیا رو بچشه. اون کسی نبود جز فرانچسکو توتی. Figlio di Roma, capitano, bandiera, campioni d'Italia e campioni del mondo, uno scudetto, 2 Supercoppe, 2 Coppa Italia, scarpa d'oro e Golden Foot, è semplicemente uno di noi. 307 gol, 786 presenze, 567 da capitano, numero 10, Francesco! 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 در روز خدابزی اون تمام روم اومده بودن. تمام اون مردمی که تو این سالها بازی زیبا و چشم‌نواز اون رو دیدن، بچه‌هایی که با بازی اون بزرگ شدن و فوتبالیستایی که به خاطر اون فوتبالیست شده بودن، داشتن این صحنه رو نظاره می‌کردن. آخرین قدم‌های آخرین گلادیاتور در ورزشگاه المپیکو روم، شهری که با فرانچسکو زاده شده بود. اونها نمیتونستن جلوی اشک خودشون رو بگیرن، مانند کسی که یک عزیزی رو از دست داده. فرانچسکو در آخرین لحظاتش کنار هواداران روم در زمین فوتبال به عنوان یک بازیکن با احساسات شدیدی روبرو، کفشاشو آویخت و رفت کنار اسطوره‌های جهان.